سلام دوستان، من میخوام سوپ خوشمزهی به نام سوپ ماکارینی رو به شما آموزش بدم. در ابتدای کار ما یه دونه پیاز متوسط اونو خرد میکنیم و همراه با یه کمی روغن پیاز رو تفت میدیم. دوستان شما میتونید هر نوع سبزیجاتی رو تو این آش استفاده کنید، هویج، کلم، لوبیا سبز، و در آخر سر میتونید شلغم حتی از این تو این سوپ استفاده کنید. این سوپ مخصوص فصل پاییزه و بسیار با ترشی خوشمزه میشه. این سوپ دوستان، این سوپ به خاطر حجم زیادی که داره، یعنی آدم ها میتونه سیر کنید، به عنوان یه وعده غذایی شما حتی میتونید از این سوپ استفاده کنید. علتش هم اینه که از ماکارونی تو این سوپ استفاده شده و سبزیجات، و به نظر من میتونه یه غذای کامل باشه واسه یک وعده غذایی. من الان هویج رو بهش اضافه میکنم. البته این هویج یخ زده بود که من هویج با کلم قمری رو از قبل خرد کرده بودم و فریز کرده بودم و الان داخل این سوپ ازش استفاده میکنم. هویج ما که خوب تفت داده شد، یعنی حالت سرخ شد، خامی اون گرفته شد، میذارم که خوب سرخ بشه با پیاز و کلم و هویج با هم خوب سرخ بشن. الان من زردچوبه رو اضافه میکنم. بعد از که زردچوبه رو اضافه کردم، کمی تخم شنبلیله به اون غذا اضافه میکنم به خاطر عطر خوبی که داره، و یکم این پودر فلفل بهش اضافه میکنم و یکم رب گوجه، و اجازه میدم تا رب گوجه خوب تفت بخوره و رنگش عوض بشه و یه رنگ خوبی رو به غذامون بده. دوستان شما به جای روبه گوجه میتونید از گوجه فرنگی هم استفاده کنید. و الان من از سبزی فریز شده استفاده میکنم. سبزی فریز شده یه خورده راحت تره. بعد بهش اینجا آب جوش اضافه میکنم و عدس تو این غذا استفاده میکنم، و عدس ما چون خیلی زود میپزه اونو میتونیم در هر وقت از عدس استفاده کنیم. دوستان این آب که به جوش اومد، ما میتونیم ماکارینی رو بهش اضافه کنیم چون مواد ما خیلی سریع میپزه، و الان من ماکارینی رو بهش اضافه میکنم و اجازه میدم روی شعله ملایم بپزه. دوستان ماکارونی بعد از اینکه آب به خوردش میره، این حجمش زیاد میشه و من احتمال میدم که این ظرف نتونه و من باید ظرف این سوپو عوض کنم. بعد از اینکه من ظرف سوپ رو عوض کردم، مقداری آرد و داخل آب سرد حل کردم و به این سوپ اضافه کردم تا این سوپ قوام خوبی بده و خیلی خوشمزه تر و خوش لعاب تر میشه. بعد من سوپ رو سرو میکنم و امیدوارم که شما هم درست کنید و از خوردن این سوپ خوشمزه در این فصل لذت ببرید. همه شما رو به خدای بزرگ می سپارم. خدا نگهدار.